توی این سوال یه تکه چوب با دو تا قطعه فولادی که به هم متصل شدن داده شده. صورت سوال میگه که شعاع انحنای این مجموعه رو محاسبه کنید به شرطی که گشتاور 200 کیلو پوند اینچ بهش وارد بشه. وزن بر این گشتاور به صورت افقی وارد شده و مدول الastیسیته فولاد رو داده 29 میلیون پی اس آی و مدول الastیسیته چوب رو هم داده 1.5 میلیون پی اس آی. میخواد شعاع انحنای این مجموعه رو محاسبه کنیم. خب شعاع انحنای قطعه‌ای که تحت خمش قرار میگیره اگر خاطرتون باشه از این رابطه حساب شد. 1 تقسیم بر شعاع انحنا میشه m تقسیم بر EI. پس ما الان برای اینکه رو پیدا بکنیم یا شعاع رو پیدا بکنیم نیاز داریم که I رو محاسبه کنیم، یعنی مومنت اینرسی رو به دست بیاریم. خب مجموعه ترکیبی از دو تا جنس هست. اول این مجموعه رو تبدیلش بکنم به یک جنس. به چه شکلی؟ قسمت چوب رو نگهش میدارم با مدول الastیسیته 1.5 و قسمت فولاد رو تبدیلش میکنم به چوب. میدونیم که مدول الastیسیته فولاد 29 و مدول الastیسیته چوب 1.5 هست. 29 و 1.5. اگر 29 رو به 1.5 تقسیم کنیم تقریبا میشه 19.3، یعنی فولاد 19.3 برابر صفرتر از چوب هست. خب پس میتونیم این فولاد رو تبدیلش بکنیم به چوب به این شکل. من فولاد رو در جهت گشتاور میکشمش اندازش رو. خب این طول هست همچنان 2 اینچ. عرض این فولاد که حالا میخواد تبدیل بشه به چوب از لحاظ جنس 3/8 بوده. 3/8 که حالا ضرب در 19.3 میکنم و 3/8 ضرب در 19 تقریبا میشه 7.2 اینچ. پس 7.2 اینچ از هر طرفی این مجموعه کش میاد و حالا یک سطح مقطع داریم که همش از جنس چوب میشه فرضش کرد. خب حالا بریم برای حساب کردن مومنت اینرسی. برای حساب کردن مومنت اینرسی اول باید مرکز سطح این مجموعه رو حساب کنیم. خب مرکز سطح رو اول حساب کنم. می نویسم وای بار برابر با سیگما وای آی تقسیم بر سیگما آی. محور مختصاتم رو هم اینجا میگیرم، مبدأم رو. خب مساوی است با اول چوب رو راجبش بنویسیم. چوب مساحتش هست 6 ضرب در 10 ضرب در 6 ضرب در 10 ضرب در فاصله مرکز سطح چوب تا مبدأمون. چوب یه مستطیل هست که ارتفاعش هست 10 اینچ، پس مرکزش میشه توی 5 اینچی. 5 اینچ به اضافه با 2 تا تکه چوب اضافی داریم که البته از جنس فولاد بوده، حالا تبدیلش کردیم به چوب. پس 2 تا مساحتش که هست 7.2 ضرب در ارتفاعش هم 2 ضرب در مرکز سطحشون این 2 تا تکه چوب وسط هست. فاصله شون یا وایشون به اصطلاح تا مرکز 1 اینچ هست. فاصله مرکز اینها تا پایین 1 اینچ هست. چرا؟ چون ارتفاعشون 2 هست. پس ضرب در 1 تقسیم بر مجموع مساحت ها 6 ضرب در 10 به اضافه 2 تا 7.2 ضرب در 2. خب اگر این رو محاسبه بکنیم مرکز سطح تقریبا توی فاصله 3.7 اینچی قرار میگیره. پس 3.7 اینچ که از پایین از مبدأمون بیایم بالا این فاصله هست 3.7 و مرکز سطح اینجا خواهد بود. خب حالا برم مومنت اینرسی رو حساب کنم. مومنت اینرسی قسمت مستطیل وسط رو حسابش کنیم. اول میشه 1/12 عرضش که هست 6 ضرب در ارتفاعش هم 10 به توان 3 به اضافه نیاز به انتقال هم دارد به خاطر اینکه چوب مرکزش روی 4 اینچی هست 5 اینچی هست چون کلش 10 اینچ هست ارتفاعش، پس 5 اینچ مرکزشه و ما فاصله رو تا
محوری که گشتاور اونجا قرار گرفته یا تا تار خنثی میخوایمش. خب اختلاف این فاصله میشه 1.3. پس من بایستی بیام این مومان اینرسی که حساب کردم رو به اضافه با مساحت چوب یعنی 6 ضرب در 10 ضرب در فاصله دو تا محورها یعنی 1.3 به توان 2 بکنم به اضافه AD2. خب به اضافه حالا دو تا تکه چوب هم داریم، دو تا تکه اضافی هم داریم، اینها رو هم باید مومان اینرسیشو حساب کنیم. به اضافه دو تا خب مومان اینرسی 1/12 عرضش 7.2 ارتفاعش 2 به توان 3 1/12 BH3 منتهاش 2 تا 1/12 BH3 چون دو تا تکه چوب هست به اضافه AD2. یعنی من مومان اینرسی این تکه های چوب رو هم بایستی منتقلش بکنم به مرکز سطح اصلی جسم. پس به اضافه با 2 تا 7.2 ضرب در 2 مساحتشون ضرب در فاصله دو تا محور. خب فاصله این دو تا محور چقدر هست؟ فاصله محور ما تا پایین 3.7 بوده، فاصله محور هر کدوم از این مستطیل ها تا پایین هم 1 اینچ هست چون نصف 2 اینچ میشه. پس 3.7 منهای 1 اینچ میشه 2.7. پس ضرب در 2.7 به توان 2. اگر این مومان اینرسی رو حساب بکنیم مقدارش تقریبا میشه 820.95 اینچ به توان 4. خب حالا میتونم توی رابطه اصلی خودم جایگذاری بکنم. به چه شکل؟ 1 روی رو میشود M گشتاور که هست 200,000 پوند اینچ تقسیم بر ای مدول الاستیسیته چوب رو داشتیم 1.5 پس تقسیم بر 1.5 ضرب در 10 به توان 6 ضرب در مومان اینرسی که هست 820.95 و میتونیم از این رابطه رو یا شعاع انحنا رو حساب کنیم. اگر شعاع رو حساب کنیم میشه 6157 اینچ. اگر این عدد رو تقسیم به 12 بکنیم به فوت هم به دست میاد، تقریبا میشه 513 فوت. پس شعاع انحنا شد 6157 اینچ یا 513 فوت.